चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। مامان چای؟ ویدا، باید حکمت خدا را قبول کنیم. دوباره باید به زندگیمون ادامه بدیم دخترم. دین ما به زن سخت نگرفته، برعکس اونقدری بهش مسئولیت داده که در توانش باشه و میتونه اداش بکنه. اونایی که رفتن رو نمیتونیم برگردونیم، اما دخترم نمیشه که ما هم با اونا بمیریم. واسه همین لطفاً دخترم برگرد به زندگی واقعی. برو بیرون و با مردم رفت و آمد کن تا حالا هوا عوض شه. باشه دخترم؟ غم رفتگان هیچ وقت کم نمیشه، ولی باید زنده بمونیم. مامان، داشتم فکر میکردم ممکنه تو مدرسه نتونم کار پیدا کنم، واسه همین دنباله کار دیگم. کار؟ آره، و لطفاً دیگه مخالفت نکنی. شما که میدونین الان شرایط مالیمون چطوریه. لطفاً. باشه، بهش فکر میکنم. فعلا اون چای رو بده به من سرد نشه. بفرمایید، چای مورد علاقتون رو درست کردم. تو خیلی خوب چای درست میکنی. این خیلی خوشمزه است عزیزم. چطوری؟ بالاخره یادت اومد؟ هیچ وقت ازت غافل نشدم. آره خیلی خوب میدونم. خب بگو ببینم، قهر تموم شد؟ با کی؟ خب معلومه، با من و بقیه. کی به تو گفته که من قهرم؟ اون سکوتت. تو این چند روزه با هم تماس نگرفتی. و تو مگه با هم تماس گرفتی؟ اینم بگو. انتقام میگیری؟ هنوز که نه، ولی گفتم الان بگیرم و حسابمو باهات تسویه کنم. باشه، انتقام میگیر. دعوا کن ولی در تماس باش، وگرنه خیلی نگران میشم. راستی تو کی میری؟ فردا میام دیدنت. واقعا؟ فردا؟ آره، صبحونه با هم بخوریم؟ آره باشه، منتظرت میمونم. خداحافظ. خداحافظ. روزنامه دارم، روزنامه امروز. ببخشید داداش. بله روزنامه امروز رو میخوام. بفرمایید. اینو بدیم. باشه. اینم پولش، فقط اینو میخواستم. روزنامه دارم، روزنامه. برای چی روزنامه گرفتی؟ میخوام کار پیدا کنم، واسه همین خریدم. خدا کنه با آدمای خوبی روبرو بشی و کار خوبی پیدا کنی مادر. انشالله، نگران نباشی. باشه. چای میخوری؟ نه.
فردا میام دیدنت. با هم صبحونه بخوریم؟ آیسا دخترم بیا صبحونتو بخور، همه منتظرتن. اومدن. اگه قصد به اینجا اومدن رو داشت تا الان رسیده بود. دانیال دانیال گفتم که میام. میدونستم که میای. زود باش بریم پیش بقیه، بعدش هم صبحونه میخوریم. خیلی خوب. مامان دانیال داره میاد. لطفاً باهاش رفتار خوبی داشته باشین. چی میگی پسرم؟ اونم مثل تو پسرمونه. جواب منفی رو هم آیزا داده. بین جواب منفی ساده و به زور خیلی فرقه. مامان میشه بی خیال این موضوع بشین لطفاً. سلام علیکم. علیک سلام. بیا راستش امشب داشتم میرفتم، گفتم بیام باهاتون خداحافظی کنم. بشین، اینجا هم خونه خودت دانیال. باید در مورد بیمارستانم حرف بزنیم. صبحونه؟ آره صبحونه حاضره. من میرم یه سر بزنم. شما هم بیاین. تا 1-2 ماه دیگه فکر کنم برمیگردی نه؟ آره عمو ایشالله. تا اون موقع کار بیمارستانم تموم میشه. به امید خدا. فکر کنم صبحونه حاضر شده. بهتره بریم. آره صبحونه حاضر شده، بریم. مامان من رفتم. دخترم تنهایی چطوری میری؟ منم باهات میام. مامان خیلی از دخترها هستن که تنها بیرون میرن و خدا مراقبشونه. دخترم هرچی صلاحیت همون بشه. خدا حافظت باشه و بهترینا رو برات میخوام. آمین. راستی دخترم میگم که اگه با آیزا هم مشورت کنی بد نیست. باشه مامان، با آیزا هم مشورت میکنم، ولی الان دیرم شده، تو راه حرف میزنم. باشه باشه دخترم برو، ولی تو راه آیت الکرسی رو حتما بخون، گوشیتم خاموش نکنی. خداحافظ. در پناه خدا باشی. برو خداحافظ. خدا مراقبت باشه دخترم. اگه قصد به اینجا اومدن رو داشت تا الان رسیده بود.
الو. سلام علیکم. آیزا، ویدام شناختی؟ بله ویدا، بگو. خیر باشه. آره، راستش میخواستم یه مشورتی باهات بکنم. من دارم دنبال کار میگردم. کار؟ آره، واسه یه مدرسه به عنوان منشی میخواستم کار کنم. رزومه‌ام آوردم، ولی میخواستم اگه میشه تو هم لطف کنی و یکم کمکم کنی. آها، ویدا این عالیه، ولی لطفاً به هم بگو که تحصیلاتت چیه؟ قرار بود با سائم ارشدو بخونم، ولی خدا نخواست. من الان لیسانس هنر دارم. این که خیلی عالی شد. ویدا، اصلا لازم نیست جایی دنبال کار بگردی. میای با ما کار میکنی، فهمیدی؟ با شما؟ آره، با ما. خب الان به هم بگو که کجایی؟ یا نه، برام لوکیشن تو بفرست. من الان راه میفتم میام اونجا پیشت، با هم حرف میزنیم. باشه، خداحافظ. فعلا خداحافظ. دانیال، منم با شما میام. میای بیمارستان؟ نه، بیمارستان نمیام. سر راهتون یه مدرسه است، منو بذارین اونجا. چرا؟ مگه معلم شدی؟ نه خیر، من معلم نشدم. ویدا رو یادته؟ اون داره دنبال کار میگرده. الان اون باید خرج خونه رو بده. پس ویدا. ها؟ تو چیزی گفتی؟ نه بریم. آره بریم دیگه. داداش کجاست؟ تو ماشین منتظره، بریم. آخه الان دیگه وقت رفتن، دیرمون شده. من آمادم، بریم. به نظر میرسه واسه غم رفتن پسرتون به سریال دیدن رو آوردیم. اینو ببین، چقدر خوشگله دختره، ولی انقدر مادر شوهرش ظالمه که اصلا نگم برات. ممکنه که شوهرش مرده باشه و مادر شوهرشونو بدشگون بدونه. والا اگه شوهرش مرده، خب این بیچاره چه تقصیری داره؟ ببینش چقدر دختر جوان و خوشگلیه. به نظر میرسه از این دختر خیلی خوشتون اومده. آره، میدونی رافعه، منم میخوام عروس منم درست مثل این خوشبر و رو باشه. پس ما هم خواستگاری همین میریم. موافقی؟ حتی اگه به شوخی هم واسه دانیل همچین دختری رو پیشنهاد بدی بده. مگه واسه پسر مثل ما هم دختر کمه؟ باشه. حالا اگه دختر نجیب و خوب و از خانواده خوبی باشه ولی بیوه باشه، اون وقت چی؟ خدای توبه، تو به جز بیوه ها دیگه دختری رو نمیبینی؟ مگه واسه دانیال همین دخترها موندن؟ یه چیزی بگو، تو چرا داری این حرفا رو میزنی ها؟ وای مامان، داشتم شوخی میکردم. شما الکی نگران شدین. شوخی کردم. واسه پسرم خودم میگردم و یه دختره مثل ماه پیدا میکنم و عروسیشم میگیرم. من دیگه به کسی اعتماد ندارم. اعصابم رو خورد کردی. مزه یه سریالم هم از بین رفت. خیلی ممنونم بچه ها. ویدا اینجا کار پیدا کرده، ولی اون میخواد که یه کار دفتری داشته باشه. واسه همینم اومدم پیشش. خب الان برنامه چیه؟ چجوری برمیگردین ها؟ تاکسی میگیریم. آیزا، تو از ویدا سطح تحصیلاتش پرسیدی؟
آره داداش پرسیدم. اونم رشته هنر خونده. حالا ما دوتا با هم تو بیمارستان کار میکنیم. واسه همین اومدم باهاش حرف بزنم که اینجا مصاحبه نده. به این که خیلی خوب شد. لازم نیست که جای دیگه ای کار کنه. الان تو بیمارستان براش کار پیدا کردیم. یعنی از قبل برنامه‌ش رو چینده بودیم؟ برنامه که نه، ولی همین الان به ذهنمون رسید. خب من برم باهاش حرف بزنم ببینم اصلا قبول میکنه. باش آیزا، تو برو باهاش حرف بزن. ما منتظرتیم. خیلی خوب، من رفتم داخل بهتون خبر میدم. باشه. خدایا تو صاحب جون مایی، به ما اون راهی رو نشون بده که صلاحت باشه. خدایا مشکلات ما رو آسون کن، سختی های ما رو به آسونی تبدیل کن. من دخترم رو توی این دنیای بزرگ به تو امانت سپردم. خدایا تو خودت محافظش باش. خدای عزیزم تو تقدیر دخترم دیگه هیچ مشکل و سختی نذار باشه. ازت خواهش میکنم بهش رحم کن خدایا، رحم کن. نمیدونم مصاحبه ویدا چطور بوده. هنوز به هم پیامی نداده. مامان جان، آیزا اومده اینجا پیش من. میگه که نیاز به کار دیگه ای ندارم و باهاش برم تو بیمارستان تو بخش دکور و طراحی کار کنم. چی کار کنم؟ اوف ویدا، تو چرا انقدر نگرانی؟ آخ، بده به من. شماره خاله رو بده، من باهاش حرف میزنم. خودم بهش زنگ میزنم. مامانم پیام داد. خب چی میگن؟ مطمئنم که مخالف نیستن. خب دیگه بریم و کارمون رو شروع کنیم. آیزا هم خیلی بی‌پروا شده. رفت تو و ما رو فراموش کرد. حداقل یه پیام میداد. خب دوستان، من نه تنها تونستم ویدا رو راضی کنم، بلکه مامانش هم اجازه کار تو بیمارستان داد. این که عالیه. نظرتون چیه؟ که من و ویدا پروژه بیمارستان رو با هم شروع کنیم. فکر خوبیه. بریم.
ما زخماشون رو پانسمان کردیم. خدا رو شکر خیلی صدمه ندیدن. فقط یه کوفتگی ساده است. خیلی زود خوب میشن. این واقعا یه معجزه بود که دکتر دانیال و دکتر اسکندر جلو نشسته بودن ولی صدمه زیادی ندیدن. این از مهربونی خداست. خب بهتره که استراحت کنین. بدون شک خدا بهمون رحم کرده. و نتیجه دعای مامانمون که همیشه هر جا میریم واسمون میخونه. خب تو ویدا رو برسون خونه. خاله حتما منتظرشه. من باهاشون تماس میگیرم. مامانم حتما نگرانه. شما بمونین، من خودم میرم. ولی نیازی نیست تنها بری. من خودم میرسونمت. نه لطفاً شما اینجا بمونین، من با تاکسی میرم. ویدا با تاکسی نرو، تو برسونش. آره حضور من اصلا لازم نیست. خودم میبرمت. یالا پاشو. من خیلی متاسفم. اگه شما دنبال من نمی اومدین این اتفاق براتون نمی افتاد. معذرت میخوام. دراز بکش. دانیال استراحت کن. مامان شربت. دخترم اصلا میل ندارم، ولی حالا بذارش اینجا. مامان من که بهتون گفتم با داداش میریم و میرسونیمش دیگه. تو که میدونی رافه، من اصلا نمیتونم دوریش رو تحمل کنم. وقتی سوار هواپیما میشه انگار قلبم از سینه بیرون میاد و تو مشتم میزنه. مامان حالا شما مثل بچه ها سر هر حرف کوچیکی گریه میکنی. دل مامانا مثل بچه هست. تو بهش زنگ بزن، حتما رسیده فرودگاه. چشم الان. ای بابا این گوشیمو باز کجا گذاشتم؟ میرم اتاقمو ببینم. من میدونم که واسه از دست دادن پروازت ناراحتی. نه همچین چیزی نیست. پس ببین به دانشگاهت ایمیل بده و حتی پرونده‌تم واسهشون بفرست و با خیال راحت برگرد. آره یه کاریش میکنم. رافع در زنگ میزنه. چی بهش بگم آخه؟ بهش بگو پروازت تغییر داره. باید همینو بهش بگم. الو سلام علیکم داداش. شما راحت به فرودگاه رسیدین؟ آره رسیدم. خب بیاین با مامان حرف بزنین، اون خیلی نگرانتونه. ولی هلو پسرم، عزیز دلم، وقت پروازت نزدیک شده نه؟ داری میری؟ وقت پروازت دیگه. نه مامان، پروازم به تأخیر افتاده. الان تو سالن انتظارم. ها؟ به تأخیر افتاده؟ ولی امروز که هوا خیلی خوبه. خب مامان ببخشید، من بعداً باهاتون تماس میگیرم. میرم ببینم که برای چی پروازم انقدر تأخیر داره. بهتون خبر میدم. آره و فعلا خداحافظ. خداحافظ. نمیدونم خیر انشالله، ولی انگار نگران به نظر میرسید. مامان پرواز داداش به تأخیر افتاده، واسه همین نگران بوده. شما نگران نباشین، بهتون خبر میده. بچه
آره. آرومتر آرومتر. نمیتونم آروم باشم. اونجا دوتا مجروح افتاده و هر دوشونم خیلی لوسن. اینجور که جلوی تو خودشونو قوی نشون میدن همش دروغه. اونا اصلا اینطوری نیستن. به خصوص داداش اسکندر. اون تا یه ذره آسیب میبینه مثل بچه ها میشینه گریه میکنه. وقتی خودش گریه میکنه پس به بیمارا چطور میرسه؟ منم همینو میگم که مامان گوش کن چی میگم. به مامان هیچی نگو لطفاً باشه. دخترم، کی مثل بچه ها گریه میکنه؟ کی بیمار شده ها؟ خاله چیزی نیست. داشتم در مورد داداش اسکندر میگفتم. راستش اون امروز یه خورده مریض شده. اسکندر چش شده؟ نه خاله چیزی نیست. فقط یه خورده تب داره دیگه هیچی نیست. خب ویدا من دیگه میرم باشه. تا دم در باهات میام. فردا میای بیمارستان دیگه؟ آره ویدا ناسلامتی دیگه فکر کنم از فردا کارمند شدی. سر وقت بیا فهمیدی؟ خاله درسته نه؟ شما مشکلی نداری؟ آره دخترم، من با وجود شما دیگه چه مشکلی میتونم داشته باشم؟ پس قطعی شد دیگه. خب خداحافظ. خداحافظ. بریم. بهتره برم خونه. ولی تو که بهشون گفتی پرواز تأخیر داری. چی میخوای بگی؟ خب آخه یه هفته که نمیتونم اینجا بمونم. باید برم خونه. اینجوری خیلی بهتره. آره نگرانی مامانتم هست. وگرنه تو خونه استراحت میکردی. خیلی به استراحت نیازی ندارم. میرم خونه. اینجوری خوبه. پس اول بلیتتو بگیر بعد برو خونه. اگه دیگه بر نگردم چی؟ ها؟ چی؟ تو چی گفتی؟ یه بار دیگه بگو. من دیگه نمیخوام برگردم. بر نگرده؟ مگه عقلتو از دست دادی؟ تو اونجا واسه تفریح نمیری که حوصله نداری برگردی. باید مدرکتو بگیری و گرفتن اون مدرک برای تو خیلی ضروریه. تو دانشجوی تخصصی. مگه دیوونه شدی؟ حتی اگه اونجا هم نرم بازم میتونم مدرکمو بگیرم. ولی اینجا بودنم ضروری تره. نکنه یه چیزی شده که به من نمیگی. بگو. نه هیچی نیست. دانیال یه چیزی هست که داری ازم پنهون میکنی. چند روز خودم میخوام ازت بپرسم که چرا اینقدر گرفته ای. بهم بگو. خب بگو دیگه مسئله چیه؟ چرا مثل بچه‌های کوچیک رفتار میکنی؟ مشکلت چیه؟ بهم بگو. برادر گفتم که اینجا بودنم خیلی ضروریه. چرا؟ واسه کی؟ حالا هر کی. کیه؟ بهم بگو. خب دانیال واضح اسمشو بهم بگو دیگه. کیه که نمیذاره بری؟ بگو دیگه. من دوستتم. میتونی به من بگی. ویدا. ویدا همون دختریه که دربارش گفته بودم. آهان ویدا همون دختره که برای بار اول دیدیش و عاشقش شدی نه؟ آره. پس چرا بهش پیشنهاد ندادی؟ چطور بهش پیشنهاد میدادم؟ اون زمان نامزد داشت و یکی دیگر را دوست داشت و قرار بود با هم ازدواج کنن. برای همینم از سر راهشون کنار رفتم. میدونی چی میگم؟ پس الان ولی الان میخوام همیشه کنارم باشه. موفق باشی دانیال. توصیه من اینه که اول خودت با ویدا حرف بزنی و بعدش بری خواستگاری. نظر منم همینه.
رافع، کار خوبی کردم که بهش گفتم ویدا رو دوست دارم یا نه؟ آره، ولی الان نباید بهش میگفتی. تا تصمیمش در مورد ویدا جدی‌تر بشه. میدونی وقتی اون علاقه رو تو چشمای اسکندر واسه ویدا دیدم خیلی حسودیم شد. باورم نمیشد. نمیتونستم تحمل کنم که جز من یکی دیگه هم اونو دوست داشته باشه. داداش، دارین احساساتی رفتار میکنین. همینی که هست. من تصمیم گرفتم که آمریکا برنگردم. تو با مامان حرف بزن، هر چه زودتر خواستگاری ویدا رو انجام بدیم. حرفای بچگونه نزن داداش، اینقدرام راحت نیست. آخه چرا راحت نیست؟ مگه ازدواج کردن جرمه؟ خدا این حقو داده؟ یه دختر رو توی نگاه دیدی و لش کردی که باهاش ازدواج میکنی؟ داداش، ازدواج اینطوری نیست. این تصمیمو باید خیلی با فکر بگیری. این مسئله آینده دوتا خانواده است. رافع، تو مسئله ازدواج مهمتر از دو خانواده؟ رضایت دختر و پسرم هست که به هم علاقه داشته باشن، مگه نه؟ باز که دارین حرف دل خودتون رو میزنین. این که تو دل اون چی میگذره رو شما نمیدونین. داداش گلم، احساساتی شدین و یه طرفه تصمیمتون رو گرفتین. ممکنه که اون ازتون خوشش نیاد. با چرا اون از من خوشش نیاد؟ مگه من چه بدی دارم؟ چیزی کم دارم؟ ببین داداش، من با مامان حرف میزنم، ولی شما اینقدر عجله نکنین و باید فردا بیاین خونه باشه. در ضمن من دیگه نمیتونم بیشتر از این تصادفتون رو از مامان پنهون کنم. خیلی خب، حالا میام با هم دیگه حرف میزنیم. ببین داداش، الو. ای بابا، گوشی رو قطع کرد. این داداشم دست رفته. داداش گلم، احساساتی شدین و یه طرفه تصمیمتون رو گرفتین. ممکنه که اون ازتون خوشش نیاد. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।